خب اینی که ملاحظه فرمودید یه خلاصه جمع و جور و دلنشین و شنیدنی بود از حاج آقای هدایت عزیز و نازنین، از آنچه که هفته قبل فرمودن. قبل از اینکه گفتگوش رو بکنیم من وعده کردم چند دقیقه پیش یادتون باشه، چند دقیقه نه 2 دقیقه پیش بود که میخوام یه چند تا از پیامک‌های برنامه رو بخونم. فرمودین که سلام، با تشکر از کارشناس محترم و مجری محترم محبت دارین لطفاً درباره سنت‌های الهی در کنار صفات الهی هم بحث بشه. با تشکر انشاءالله. با سلام و سپاس از انتخاب زمینه و قلم مناسب زیرنویس‌ها، موفق باشید. با تشکر مجدد آقای خانم شاکری. خیلی ممنون که خدا رو شکر که به چشم شما اومده این بخش‌های جدید برنامه. گفتن کاش جناب آقای هدایت یکم روانتر و عامیانه‌تر مباحث رو مطرح می‌کردن، پیچیده‌اش نکنن، هرچند اشکال از دریافت ماست، اختیار داریم. واقعیتش صحبت‌های آقای هدایت یکم سنگین هست، روان نیستن، یعنی باید چند بار گوش کنیم و منظور مطالب رو استخراج کنیم. اما هفته پیش پیام ندادم چون به خاطر ذوق و اشتیاقی که در آقای هدایت می‌بینم میدونم بحث مهمی هست. چقدر خوب متوجه شدین، بحث خیلی مهمه. آره این یه راهشه که چند بار، بالاخره چاره ای نیست، بعضی از مباحث خواه ناخواه ذاتش سنگینه دیگه. این یه راهشه که شما انتخاب کردید چند بار مطالب رو گوش میدید تا متوجه بشید. یه راهش هم اینه که ما از حاج آقای هدایت درخواست کنیم، خواهش بکنیم که اگه ممکنه امکانش هست یه مقدار بحثشون رو سبک بکنن. حالا شنیدن بازم صحبت میکنیم راجبش. سلام، ممنون از شما برنامه‌تون، انشالله به زودی ظهور رو شاهد باشیم. اللهم عجل ولیک الفرج الهی آمین. اظهار نظر بفرمایید تو برنامه‌های بعدی بخونیم ببینیم که دنیا دست کیه. آقای هدایت سلام، خیلی خوش آمدید. سلام خدمت شما همه بینندگان عزیزم. واقعا مشتاقم برای اینکه بازم با شما صحبت بکنم. چشم سعی میکنم. چرا اینقدر سنگین صحبت میکنه؟ راستش اطرافیانم که به من میگن که تو خیلی ساده تر یا روانتر از سنت صحبت میکنی. یعنی من شما اطرافیانتون همه از حوزویان و همه مدارج بالا و سنگین و آره. نه عرضم موضوع منم عرض کردم همین که چند بار گوش میدن و میگیرن مطلبو نشون میده که این یه راشه. حالا اگه راه داشت یه ذره آره مخلصین. یه مقدارم وقتی که قالب‌های ذهنی قرار شکسته بشه، مثلا ما نگاهمون به توحید این بود که منظور از توحید اینه که یه خدا اون بالا هست، چند تا خدا کنارش نیست. بعد من گفتیم که بابا همه عالم اعتقاد دارن به این که یک حقیقت تو عالم بیشتر نیست، واقعیت یکیه، واقعیت که دوتا نمیشه. دقیقاً. جلوی غیر واقعیت میشه باطل، اصلا باطل که نیستش که. منتها یه سری حاکمان طاغوتی بودن همیشه که اینا اجازه نمیدادن مردم اون خدای واحد رو فقط به حرف اون گوش بدن. اونا آروم آروم این موضوع رو ایجاد کردن که ما هم هستیم، ما هم حق فرمان داریم. تا قرار بود اون معنای توحید رو که فقط خدا حق فرمان دارد بین مردم جا بیفته، اونا میگفتن ببین اون توحیدی رو بگید که به ما آسیب نمیزنه. اگه بگیم که خدا یه دونه است و مدبر عالم یه دونه است و اینا آسیب نمیزنه. کاری بونه. اما اگه بگیم که فرمان فقط مال خداست، الا له الخلق و الامر، هر کسی ما رو آفریده او حق داره به ما امر بکنه، ما امر هیچ کسی دیگر رو گوش نمیدیم، فقط حرف او را گوش میدیم و هر کسی که حرف او را به ما انتقال بدهد، آروم آروم جا برای این طاغوت‌ها، جا برای این آدمای جبار مستکبر تنگ میشد دیگه. اونا میخواستن بر مردم فرمان روایی بکنن. دقیقاً. و گفتیم که همیشه این آدمای جبار خودشونو پشت سر بت‌ها پنهان میکردن تا مردم رو سرگرم یک نمادهای مقدسی بکنن، بعد از اون پشت خودشون به مردم فرمان بدن. این مثال رو خیلی زیبا توی این سریال خوبی که مرحوم آقای سلحشور رحمت الله علیه درست کردن، سریال یوسف پیغمبر، اونجا خیلی قشنگ نشون میده. یه بتیه جلوی مردم همه خم شدن، جوری بعدم خم بشن که بالاشون رو نبینن. یه نفری داره بالا رو نگاه میکنه که چه خبر داره میشه، بهش میگن سرتون بنداز زیر. بعد از اون پشت، از اون ساختمان، پشت پنجره های مشبک، اون آمون بزرگ داره صحبت میکنه، اون حاکمی که داره به مردم زورگویی میکنه، قوانینی که به نفع خودشون هست دارن وضع میکنن و مردم باید به خاطر اون مقدساتی که براشون درست شده حتما به حرف این دروغگویان عالم گوش بدن. اینها دارن فرمان میدن. اون از پشت اون ساختمان داره میگه مردم این گونه باشید.
خودشو پشت چه چهره‌ای قائم کرده؟ پشت یک نمادی به نام بت که من باز توضیح دادم که این بت‌ها در واقع از اصل قیافه انبیاء بزرگ رو به صورت بت و سنگ روی سنگ می اومدن تراشکاری میکردن که گفتم اینم راهنمای شیطان بود که اول شیطان از این طریق اومد بین مردم انحراف ایجاد کرد. این نمادها برای مردم چنان مقدس شد که اون حاکمان طاغوت پشت سر این نمادها شروع کردن فریبکاری کردن. اصل کاری فراموش شد و بعد کم کم انقدر انحراف پیدا کرد که اون آمونه اونا اومدن جای خدا رو گرفتن. و خیلی زیباست. هیچ وقت انبیا، ما از این جلسه دیگه میخوام وارد فضای انبیا بشیم، هیچ وقت انبیا نه تنها فریب اینها رو نخوردن، بلکه همیشه داشتن با این آمونای بزرگ که پشت سر این بت‌ها قائم شده بودن مبارزه میکردن. دوباره من یه اشاره بکنم چون من با بچه‌هامون شبا میشینیم این سریال تماشا میکنیم، بعد من برای بچه‌ها هی به سریال هی براشون توضیح میدم، هی مباحث توحیدی و نبوت براشون. یه صحنه قشنگی بود که همون آمون بزرگ که طاغوت هستش این اومد، همه جلوش خم شدن، یوسف پیغمبر وایستاده بود، تکون نخورد. یادت دخترم گفتش که بابا چرا این خم نمیشه؟ گفتم آخه پیامبران خدا اعتقاد داشتن جلو هیچ کسی نباید خم شد غیر از خدای واحد، حرف هیچ کسی نباید گوش کرد غیر از خدای واحد. اصلا پیغمبران ما رو اینجوری بار آوردن که تو سرتو جلو هیچ کسی خم نکن، تو آزادی، تو فقط در برابر خدا باید سرتو خم بکنی. یا که نعبدو، فقط من از تو اطاعت می جویم، فقط از تو اطاعت می کنم و فقط از تو کمک می خواهم. من جلو هیچ کسی گدایی نمی کنم. ما چه آزادیم، چه حریم. این آموزه انبیاست. گفتیم که پیغمبر اکرم همه عظمتش به خاطر اینه، ما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحی. پیغمبر زبان پیامبران همه زبان خدا بودن. خدا فرمان میدهد، پیغمبرها به ما ابلاغ میکردن و ما علیک الا البلاغ المبین. خیلی زبانشون هم نرم بود، مثل من سخت صحبت نمیکردن. خیلی پیغمبران نرم و راحت و خودمونی با مردم صحبت میکردن. فضاشون هم یه جوری بود که وقتی با مردم میخواستن صحبت بکنن، اگر کسی ابهت اون پیغمبر میگرفتش، یه کاری میکردن که اون ابهت، اون سنگینیه بشکنه، راحت بتونن حرفشونو بزنن بدون لکنت. بدون لکنت. یه نفری اومد پیش پیغمبر میخواست حرفی بزنه، ابهت پیغمبر گرفتش. پیغمبر بهترین مخلوق خدا یه مدت لکنت گرفت. پیغمبر اولین کاری کردن سرشو گرفتن چسبوندن به سینه‌اش، سینه مبارکش. بعد فرمودن عزیزم تو کجا بزرگ شدی؟ گفت آقا تو این بیابونا. پیغمبر فرمودن منم همینجا بزرگ شدم، منم تو بیابون بزرگ شدم. مادرم همینجا به من شیر میداد. حلیمه سعدیه دایه پیغمبر اکرم. بعد پیغمبر فرمودن این دسته منو میبینی؟ از بچگی با همین دسته خودم شیر دوشیدم، خودم کشاورزی کردم، خودم کار کردم، منم با تو فرقی نمیکنم. و ما انا بشرون مثلکم یوحی الی. من فقط یه پیغمبری هستم از جانب خدا که قرار فرمان خدا رو به شما انتقال بدم. ابهت اون ابلاغ کننده فرمان خدا نباید شما رو بگیره. ما آمون نیستیم، ما حاکمان جبار نیستیم که شما بترسین. ما اومدیم بگیم از خدا بترسید. واقعا خیلی حرف این قل انما انا بشرون مثلکم یوحی الی. من فقط به من وحی میشه، من مثل شما. و چقدر پیامبر خودش رو انقدر میاره پایین در سطح همه که حرف خدا هم همینه که بتونن مردم راحت باش ارتباط برقرار. بله. وارد فضای پیغمبران میشیم. همه پیغمبران از حضرت آدم تا حضرت خاتم یه حرف میزدن. تو 6000 سال بیش از 124,000 پیغمبر اومدن به مردم یه جمله بگن: ان اعبدونی واجتنبوا الطاغوت. یعنی فقط حرف منو گوش بدین، زیر بار هیچ طاغوتی هم نرید. هر کسی حرفی غیر از من زد حرفشو گوش ندین. خیلی ساده است. ببین تو 6000 سال 124,000 پیغمبر یه چیز گفتن، یه حقیقتی رو بیان کردن. خدا توی قرآن میفرماید که یا عباد فتقون، بندگان من حواستون جمع باشه. اون چیزی که بندگان خوب من یعنی پیغمبرها گفتن رو مراقبت بکنید. تقوا یعنی مراقبت. بله. حواسو داشته باشید. منظور چیه؟ الذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها. من یه چیز ازت میخوام، زیر بار طاغوت‌های زمان نرو.
آدمای منفعت طلبی که خودشونو میخواند. امام یه جمله زیبایی دارن، خدا رحمتشون بکنه. فقط آنقدر این انسان، این حیوان دوپا در عالم فتنه و فساد میکند که هیچ موجود دیگر نمیتواند بکند. آنقدری که این انسان محتاج تربیت است، هیچ حیوانی نیاز به تربیت ندارد به اون قدری که انسان تشنه تربیته. بعد این جمله که الان گفتم، تمام انبیا از آدم تا خاتم تا رسول اکرم برای یک مقصد آمدند و آن مقصد این است این انسان را آدم کنند. مقصد این است تمام کتاب‌هایی که از آسمان برای انبیا آمده که بزرگترینش قرآن کریم است، همین یک مقصد را دارد. انسان‌هایی که در این ظلمات واقع شده‌اند، غرق در دنیا شده‌اند، همه توجهشان به خودشان است، به خدا توجه بدهند. اونجا رو نگاه کن. خیلی زیبا امیرالمؤمنین در نهج البلاغه میفهمد که ما راعی بودیم، چوپان بودیم، حواسمون به این زمین بود. پیغمبر نگاه ما رو برد به آسمان، نگاه ما رو برد به عالم، به حقیقت عالم. ما رو از این جزئیات و از این حدود مادی کند، برد به سمت آسمان. بعد ایشون میفرماید که الله ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الی النور. صلوات فرستادیم. اللهم صل علی محمد و آله و الذی یصلی علیکم لیخرجکم من الظلمات الی النور. وقتی بر پیغمبر و آل پیغمبر صلوات میفرستیم یعنی تبعیت میکنیم، یعنی حواسمون بهشون هست. اونا ما رو از ظلمت‌های دنیا میکشونن به سمت خداوند متعال. پیغمبرها، همه پیغمبرها از آدم تا خاتم اومدن دست ما رو بگیرن، از ظلمت ببرن به سمت خداوند متعال. آخه ما مسافریم تو این دنیا دیگه. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین. حالا اومدیم تو این دنیا. این دنیا رو میگن دنیا از باب دنواست، یعنی دونو یعنی قرب. اینجا ایستگاه آخره، پایان مسافرت ماست. از اینجا قرار بریم تو آغوش خدا. خیلی دنیا شیرینه. از این اینجوری نگاش بکن، این شکلی که اینجا ایستگاه آخره، از اینجا میریم تو آغوش اون حقیقتی که ازش جدا شدیم. آره. داشتم فکر می‌کردم چقدر به جا یاد کردین از امام خمینی. همین جملهشون که کاملا مرتبط بود با فرمایشاتی که داشتین، همین که خود امام خمینی هم همین کارو کردن. یعنی اومدن نگاه مردم ما رو کلا عوض کردن. یعنی جوونایی که تا قبل انقلاب حالا مشغول یه سری کارهای دنیایی بودن، سرشون جلوی طاغوت خم می‌کردن، یه دفعه به یه جایی رسیدن، اومدن به درجه شهادت تو جبهه‌ها و مقابل طواغیت عالم. امام چه، یعنی بر اساس همون آیه قیام لله که در برابر طواغیت ان تقوموا لله مثنی و فرادا، این مملکت واقعا نگاه، این که فرمودید انبیا اومدن نگاه ما رو از دنیا متوجه، از زمین متوجه آسمان بکنن، از تاریکی‌ها به نور، امام خمینی هم این کار کردن. به روح بلندشون اگه موافقین یه صلوات بفرستیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و ثواب این آیه‌ای که میخونیم همه با هم رو هم هدیه بکنیم به روح مطهرشون ان شاء الله. بسم الله. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. آیه 46 سوره مائده پخش شد اگر راجبش توضیح. و قفینا علی آثارهم بعیسی ابن مریم. خیلی زیباست. ببین یقفو اثر النبی، وقتی پیغمبر اکرم هجرت کردن از مکه به مدینه، یه نفری رو فرستادن دنبال جاپای پیغمبر رو پیدا بکنه، پا بذاره جای پای پیغمبر تا پیغمبر رو دستگیر بکنن. به اصطلاح این پا گذاشتن جای پا میشه قفینا. ما یه جوری انبیا رو فرستادیم، یه خط سیر کاملا مشخصه، به یه هدف مشخصی قراره برسن و اونم ایجاد دولت کریمه، اون بهشتی که همه عالم رو میگیره. همه انبیا هدفشون اونجاست، فلسفه تاریخ به اونجا میرسه. خب و همه یک حرف رو دارن میزنن و اونم که آی مردم نگاهتون از زمین به سمت آسمان ببرین، حرف کسی غیر از خدا رو گوش ندین. به قول مقام معظم رهبری میفهمد که این دوتا مقصد خیلی پررنگه. یکی این که یک نظام الهی تو عالم جاری بشه
که خدا توی قرآن میفرماید که لیقوم الناس بالقسط، همه انبیا رو فرستادیم تا مردم رو دعوت بکنن یک حکومت زیبای، تمدن زیبای الهی، بهشت رو بیارن روی زمین. این تعبیرات رهبر عزیزمونه در کتاب طرح کلی اندیشه اسلامی در قرآن که اصلا انبیا نوید بهشت رو میدادن، طعم بهشت رو تو این دنیا کاری میکردن مردم تجربه بکنن با یک زندگی شیرین الهی، با یه سبک زندگی خدایی. خب و بعدش همیشه هم میگفتن مردم، این طاغوت، این مستکبرین عالم، این ظالمین نمیذارن شما زیبا زندگی بکنین، زیر بار اینا نرید، حرف اینا رو اطاعت نکنید. اونا همیشه با تبلیغات میخوان شما رو اسیر خودشون بکنن، اسیر اونا نشید. بنابراین این آیه میگه که مصدقا لما بین یدیه من التورات. ببین ما وظیفه داریم به همه انبیاء الهی ایمان داشته باشیم، چون همه انبیا یه حرف میزدن، پیغمبر حرف اونا رو کاملش کرد، نهاییشو به ما تحویل داد. ما به حضرت عیسی جانمون ایمان داریم، ما به حضرت موسی جانمون هم ایمان داریم، اما معتقدیم همه اینها آرام آرام آمدن تا حرف پیغمبر اکرم رو به عالم بزنن. پیغمبر حرف نهایی رو زد، قولوا لا اله الا الله تفلحوا. این حرف نهاییه. همه انبیا اومدن به این موضوع بندگان رو آماده بکنن. این قطعات پازلی بودن که چیده شد تا اون قطعه اصلی چیده بشه و این مسیر کامل بشه. دقیقاً. خدا توی قرآن میفرماید که یه عده‌ای از مخلوقات الهی اجنه اومدن کلمات قرآن رو شنیدن و اذ صرفنا الیک نفرا من الجن یستمعون القرآن. وقتی رسیدن گفتن هیس، قالوا انصتوا. چقدر کلمات زیباییه. قالوا یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسی مصدقا لما بین یدیه. ما داریم یک کلمات رو میشنویم بعد از توراته. ببینید ما همه یک کتاب‌های تحریف نشده آسمانی برامون ارزشمنده، چون قرآن ما هموناست منتها کاملتر. یهدی الی الحق و الی طریق مستقیم. خصوصیتش اینه، میدونید تو ابتدای سوره جن همین جملات رو شبیهش رو میگن قرآنن عجبا یهدی الی الرشد. ما رو داره رشد میده، ما داره تربیت میکنه. اینجا رشد رو توضیح میدن. یعنی چه رشد؟ یهدی الی الحق و الی طریق مستقیم. قرآن حقیقت رو به ما نشون میده، راه رسیدن به حقیقت هم به ما نشون میده. حقیقت کیست؟ خدا. راه رسیدن به حقیقت چیست؟ انبیا. اومدن هی دست ما رو بگیرن بذارن تو دست خدا. قرآن چیکار داره میکنه؟ خدا رو به تو نشون میده، داستان انبیا رو میگه. خدا رو نشون میده، داستان انبیا رو میگه. یهدی الی الحق و الی طریق مستقیم. البته یادمون باشه انبیا همه زمینه سازی کردن تا پیغمبر بیاد. پیغمبر اومد زمینه ولایت امیرالمؤمنین رو ایجاد کرد. امیرالمؤمنین تاریخ رو یه جوری چید تا ما تو این زمان بتونیم منتظر آقایی باشیم که قرار ثمره همه انبیا و اولیا باشه، کامل کننده کار نیمه تمام همه انبیا و اولیا باشه. اومدم امیرالمؤمنین گفتن اخبرنا به مهدیکم، از مهدیتون چه خبر؟ فاشار الی صدره فقال ها شوقا الی رؤیته. ای جان وای چقدر دوستش دارم، چقدر میخوام ببینمش. انگار همه ائمه منتظر اون آقا بودن. ها شوقا الی رؤیته، میخوام ببینمش. حالا یه بخشی از این عشق و محبته که نثار میکنن نسبت به آخرین فرزند معصومشون بابت خود دوست داشتن خود شخصشونه، یه بخشیش هم شاید به خاطر اینه که میدونن با اومدن او چه اتفاقی خواهد افتاد. یعنی اون هدف غایه خلقت رو خواهد داد. هدف همه جهاد انبیا و اولیا، همه زحماتش اونجا قرار ثمر بده. اینقدر امیرالمومنین خونه دل خوردن. همسر عزیزشون که داریم وارد ایام فاطمیه میشیم و شهادت مادر عزیزمون فاطمه زهرا، چرا اینقدر زجر کشیدن؟ به خاطر اینکه اون آقا قراره بیاد و اینا زمینه ساز اون جریان هستن. خب پس ائمه اطهار سیر اتصالی یک حرکت هستن. قله این حرکت ابا عبدالله الحسینه، چون زمان امام حسین جبهه حق و جبهه باطل کاملا مقابل هم صف کشیدن.
یک عده کاملا الهی 100% خالص و یه عده 100% ناخالص. اصلا 124,000 پیغمبر اومدن این جبهه رو درست بکنن. خدا رحمت بکنه شهید آوینی یه جملات قشنگی داره. من همین جملات رو بخونم، خدا کنه این زبان شیرین این شهید برای اون معارف رو خوب جا بندازه. مبادا غافل شویم و روزمرگی ما رو از حضور تاریخی خیش غافل بکند. عزیزان ما توی سیر تاریخی هستیم، انبیای اومدن، کربلای اتفاق افتاد، ما کجای این صحنه هستیم؟ صحرای بلا به وسعت همه تاریخ هست، ما الان جزئی از جریان کربلا هستیم. آقای قوامی عزیز، رهبر عزیزمون یک کتابی دارن که اصلا محور این گفتگوهای ما توی این برنامه همین کلمه همرزمان حسینه. ما که اسمشو گذاشتیم امام یاوران، چون ما میخوایم اثبات بکنیم حتی ائمه اطهار یاران امام حسین علیه السلام بودن و تو این مکتب دارن با دشمنشون مبارزه میکنن. شعارشون همون شعاره. آقا جانمون امام زمان، امام حی و حاضر الانمون که ما یاران ایشون قراره باشیم، انشالله قراره که بیان پرچم یا لثارات الحسین رو بلند میکنن. اولین جملاتی که میگن از امام حسین و کربلا میگن، الا یا اهل العالم ان جدی الحسین قتلوه و عطشانه. از اینجا میگن، اینجا قله است، اینجا اون جاییه که ما باید اینجا خودمون رو، هویت خودمون رو پیدا بکنیم. سنگ محک اونجاست، معیار شاخص، معیار اونجاست. معیار خوب بودن و بد بودن تو جبهه امام حسین و مقابل جبهه امام حسینه. معیار نصرت امام اینه که چی؟ تو الان اون مکتب امام زمان که همون مکتب عاشوراست رو خوب بشناسی، تو این خیمه. برای همین محرم و صفر است که ما رو زنده نگه داشت. آره و معیار اونه، اینم بگیم به نظرم معیار اون مفهوم اون اتفاقی که اونجا افتاده، معیار اون اتفاق است، اون مضمون است، اون مفهوم است، نه فقط این که اونجا بوده تموم شده. اون مفهوم جریان داره و خواهد داشت. چی اون مفهوم؟ همه ائمه اومدن یه مبارزه دائمی همیشگی داشتن در برابر جبهه طاغوت. آره. هیچ وقت خودشون رو بی حساب و ساکت نسبت به حرکت طاغوت ندونستن. یه کلمه غلطی که میگن امیرالمؤمنین یه 25 سال خانه نشینی کرد. رهبر خیلی مثال قشنگی میزنه. یه جوری دارن تصویر میکنن انگار مثلا امیرالمؤمنین صبح میرفتن نماز صبحشون میخوندن، بعد میومدن خونه آشپزی میکردن و یا بچه داری میکردن و اینطور استراحت میکردن، بعد دوره ظهر رفتن نماز ظهرشون. این نبود که امیرالمؤمنین خیلی زیبا خودشون میفهمند که لنا حق فان اعطیناه، ما یه حقی داریم به نام حاکمیت، به نام حکومت الهی رو میخوایم رو زمین جاری بکنیم. ما دنبال دولت کریمه هستیم. خب اگر به ما دادن که دادن، ندادن رکبنا اعجاز الابل و انطال السرا، ما پشت پرده حاکمیت ظاهری قرار میگیریم، اما ما داریم هدایت میکنیم، ما داریم جهاد داریم میکنیم. ما اگر شده به ظاهر شمشیر بکشیم به ظاهر شمشیر میکشیم، نتونستیم میریم پشت پرده و شروع میکنیم حقیقت عالم رو هدایت کردن به سمت خداوند متعال. فرصتون تموم شد؟ آره میخوام جمله شهید آوینی جمله پایانی باشه. باشه تمامش بکنم، ممنون. بعدشون میفرماید که کار به یک یا لیتنا کنا معکم ختم نمی شود، دیگر به جای آن که با زبان زیارت